مسئولان اداره ورزش افغانستان در کمیته ملی المپیک کشور گرد هم آمدند تا با برگزاری یک نشست مشورتی با حضور نمایندگان رسانه‌ها آمادگی‌ها برای راه اندازی هرچه بهتر جشنواره بین المللی کشتی‌های سنتی را نهایی کنند، رویدادی که قرار است کابل میزبان آن باشد. در این برنامه احمدالله وثیق رئیس اداره ورزش کشور برای اهمیت برگزاری رقابت‌های بین المللی کشتی‌های سنتی و کورش تاکید کرد و گفت که این رقابت‌ها می‌تواند تصویر مثبتی از وضعیت کنونی افغانستان به جهان ارائه کند و زمینه ساز تقویت جایگاه ورزش کشور در سطح منطقه و جهان شود. اوسنی شرایطو کې دا ډیر یو مهم رویداد ده د ورزش په برخه کې. زموږ کوشش هم دا ده چې دغه رویداد په ډیر کامیاب او موفقانه توګه باندې ترسره سي، چې د دې رویداد په ترسره کولو سره موږ وکولای سو چې له افغانستان څخه یو مثبت انځور نړۍ ته ورکو. جشنواره بین المللی کشتی‌های سنتی تنها 3 رشته شما مسابقه گرفتیم که تقریبا در حدود 10 رشته است. روز اول پنجشنبه رشته کرش است در 7 وزن و روز دوم کشتی رستمی است در 6 وزن. روز سوم مسابقه گشتینگیری است بین المللی. در ادامه سید محمود زیادشتی رئیس فدراسیون کورش و سامبو با ارائه جزئیات بیشتر از این رویداد اعلام کرد که این رقابت‌های 7 جانبه و در چندین سبک گوناگون برگزار خواهد شد و ورزشکاران داخلی و خارجی در آن به رقابت خواهند پرداخت. مسئولان همچنان برای اهمیت نقش رسانه‌ها در بازتاب گسترده این رویداد تاکید کرده و خواستار همکاری و پشتیبانی بیشتر رسانه‌ها شدند. به گفته آنان پیش از آغاز مسابقه‌ها یک کارگاه آگاهی‌دهی نیز برای شرکت کنندگان برگزار خواهد شد تا سطح آمادگی و هماهنگی‌ها افزایش یابد. د رسنیو د استازو او د رسنیو له لوري څخه دغه رویداد په یو ښه منظمه توګه باندې د دې کوریج وسي، په اړه باندې راپورونه جوړ سي او دنیا ور باندې خبره سي. نو زما په نظر باندې د دې رویداد اهمیت څو چند نور هم لوړیدلی سي. و روز چهارشنبه هم سیمینارها داریم، خصوصا سیمینار داوری گشتینگیری از 9 تا 12 که اول بر ما 20 داور میخوایم در افغانستان تربیت بکنیم. روز چهارشنبه متخصصین از تاجیکستان میان سیمینار میتن و بعدش هم قوانین معرفی میکنه. بعد از چاشتش و وزن کشی و قره کشی از روز چهارشنبه، پنجشنبه ان شاء الله مسابقات ساعت 9 افتتاح میشه. بر پای برنامه‌ریزی ها جشنواره بین المللی کشتی‌های سنتی با حضور بیش از 100 ورزشکار از 7 کشور از جمله افغانستان، تاجیکستان، ایران، قرقیزستان، ترکمنستان، ترکیه و ازبکستان از روز پنجشنبه هفته جاری در کابل آغاز می شود. رویدادی که می تواند یکی از مهمترین گرد همایی‌های ورزشی منطقه در سال جاری باشد.